سلام اساتیر، خوش اومدین به کانال رزوس. چی؟ نمیشنوم. رزوس هنر و اسطوره شناسی رزوس. امروز میخوام باهاتون راجع به نبردهای زوس یا زئوس صحبت بکنم. پس با من همراه باشید. بعد از اینکه زوس تونست کرونوس رو از میون برداره و خودش به عنوان حکمران جهان شناخته بشه، متاسفانه گایا باز هم ناراضی بود. چرا؟ به خاطر اینکه هکتونچیرها و سایکلوپ ها همچنان در اون آزادی کامل به سر نمی بردند و با وجود اینکه گایا کمک کرده بود به نوه خودش، باز هم به خاطر اینکه یک احساس مادرانه‌ای نسبت به اون دو گونه دیگر موجودات داشت، با خدایان هم سر دشمنی برداشت. توی قسمت‌های قبل گفتیم که وقتی اورانوس کشته شد و خونش به زمین ریخت، گیگانت ها یا جاینت ها به وجود اومدن و گایا میاد اونها رو قانع میکنه که بر ضد اربابان جدید جهان یعنی خدایان بلند بشند. اونا فانی بودند ولی هم به قدرت‌ها و هم به سلاح‌های جادویی فوق‌العاده قوی مجهز شده بودند و همچنین گیاهانی وجود داشت که اونها را در مقابل ضربات دشمنشون آسیب ناپذیر می‌کرد. و خب در همچین شرایطی پیروزی خدایان تقریباً غیر ممکن به نظر می‌رسیده. زوس اینجا چیکار می‌کنه برای اینکه مقابله بکنه با دسیسه‌های این موجودات؟ اون هدفش رو میذاره بر پایه اینکه این گیاهان رو خودش پیدا بکنه و به خورشید و ماه و سپیده‌دم دستور میده که نوری از خودشون منتشر نکنند تا کسی نتونه ببینه و این گیاهان رو پیدا بکنه که خدایان بتونن در واقع این کار رو انجام بدن. به این ترتیب در جزیره پالن گیگانت ها و خدایان با همدیگه درگیر میشن که محل تولد گیگانت ها هم همون جزیره بوده. اونا با پرتاب کردن پاره های آتش و تخت سنگ وارد جنگ شدن و خدایان هم با هر ابزار و سلاحی که مخصوص به هر یک از اونها بود وارد جنگ شده بودند. یک شخص فانی هم توی این جنگ حضور داشت. همه با تو میخونن. هرکول یا هراکلس که نقش بسیار اساسی رو ایفا می‌کرد. البته گفته میشه که هرکول و کلاً هیچ انسانی در اون زمان هنوز به وجود نیامده بوده و یه جورایی میشه گفت که بعداً با گذر زمان هرکول به این داستان اضافه شده، ولی خب در کل قبول دارن که این قهرمان و این شخص نیمه خدا هم در این جنگ حضور داشته و بسیار مهم بوده. یکی دیگه از کسانی که زوس باهاش نبرد داشته، تایفون، یک هیولای خیلی مخوفی بوده که خدایان به شدت ازش میترسیدند و توی قسمت‌های قبلی هم راجبش صحبت کرده بودیم. تایفون چه کسی بوده؟ تایفون جوانترین پسر گایا و تارتاروس یا همون دوزخ بوده. اون بسیار قدرتمند و قوی هیکل بوده و از هر کوهی بلندتر بوده. سرش به ستارگان میرسیده و دستش به جای انگشت 100 تا سر اژدها داشته و پاهاش هم به صورت ماری بوده. اون بال داشته و از چشمانش شعله‌های آتش میومده. زوس به محض اینکه اون رو میبینه از شدت وحشت بهش یک آذرخش پرتاب میکنه که این در کتب مختلف کوتاه‌تر یا مفصل‌تر بیان شده که خب کوتاهش میشه بعد از این که این آذرخش بهش اصابت میکنه باعث میشه که اون اصلا کلاً نابود بشه و بعد هم سر از تارتاروس در میاره که یه حالت عذاب ابدی رو براش داره. مفصل ترش هم که خب براتون گفته بودم. بعد از اینکه تایفون به آسمان حمله میکنه، خدایان به قدری ازش وحشت میکنند که فرار میکنن و به مصر پناه میبرن و خودشونو به شکل حیوانات در میارن و بعد اصلا کلا میگن که اساطیر مصر هم از همینجا
نشأت گرفته، که مثلا میگن آپولو خودشو به شکل یک پرنده در آورده بوده، اریس خودشو به شکل یک ماهی در آورده بوده، داینسس خودشو به شکل یک بز در آورده، هفستس خودشو به شکل گاو نر در آورده. و این کارو یونانی ها انجام دادند. این باور یونانی ها بوده که فکر میکردن خدایان خودشون رو میتونن در چهره خدایان مصری ها هم ببینند و بین اونها با همدیگه ارتباطی برقرار بکنند. و در همین مدل مفصلش گفته میشه که زوس و آتنا تنها کسانی بودند که فرار نکردند و خیلی راست قامت ایستادن تا در مقابل تایفون قرار بگیرن. یه حد فاصلی بین عربستان و مصر با همدیگه گلاویز شدن و در کوه کایسیوس با همدیگه جنگیدند. در اینجا تایفون ابتدا با ضربه شمشیر زوس مجروح میشه، اما بعد موفق میشه که شمشیر رو ازش بگیره و رگهای دست و پای زوس رو از بدنش خارج بکنه تا اون نتونه حرکت بکنه. بعد از این زوس رو در غاری زندانی میکنه و رگ و پیش رو در پوست یک خرسی پنهان میکنه و یک اژدهایی به نام دلفین رو مأمور میکنه که از این زندان زوس محافظت بکنه که اون نتونه فرار بکنه یا خدایان برای نجاتش نیان. با این وجود خدایانی که ترسیده بودن و فرار کرده بودن دائما دنبال این بودن که راهی برای آزاد کردن رئیس خودشون پیدا بکنند. سرانجام هرمیس و پان موفق میشن که رگ و پی بدن زوس رو پیدا بکنن و بهش برگردونن که اون بتونه حرکت بکنه و در واقع نبرد اصلی از اینجا شروع میشه با تایفون. زوس سوار بر عرابه خودش به آسمان میره و تایفون رو در سراسر جهان تعقیب میکنه. اون به تایفون آذرخش پرتاب میکرد و در نهایت اتفاقی که میفته اینه که در جزیره سیسیل یک کوهی رو روی اون پرتاب میکنه و در نهایت موفق میشه که تایفون رو شکست بده و برای همیشه تایفون اون زیر محبوس میمونه. دود و آتشی هم که از اون محل بیرون میاد نشانه ضعف و خشم این هیولای مخوفه و توانایی و خردمندی زوس که تونسته چنین شکست سهمگینی رو به دشمن خودش وارد کنه. خب امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. داستان‌های اساطیر یونان خیلی مفصل هست. من سال گذشته شخصیت‌ها رو برای شما معرفی کرده بودم، شخصیت‌هایی که اصلی‌تر و مهمتر هستند، اما توی این سری که دارم برای شما آماده می‌کنم وقایع رو به ترتیب زمان داریم پیش میریم و امیدوارم که دوست داشته باشید. اگر که خواستید میتونید قسمت‌های قبلی رو هم مشاهده بکنید و حتما نظرات خودتون رو با من به اشتراک بگذارید. یه نظرسنجی هم من گذاشتم که گفتم بعد از اساطیر یونان دوست دارید که سراغ اساطیر کدوم کشور بریم، که اساطیر ایران، اساطیر نورس و اساطیر مصر در اون نظرسنجی قرار گرفته. نظر خودتون رو اونجا اعلام بکنید که من بدونم که اولویت برای کدوم اساطیر هست. فعلا بهترین کاری که برای حمایت از این کانال میتونید انجام بدید اینه که دکمه سابسکرایب رو این زیر بزنید که یواش یواش بتونیم این کانال رو به جایگاه حقیقی خودش برسونیم. کانالی که راجب فرهنگ و هنره و افراد بیشتری بتونن ارتباط بگیرن با این کانال. در نهایت برای همتون آرزوی شادی و سلامتی میکنم و همه شما رو توی ویدیو بعدی میبینم. تا دیداری دیگه.